امروز یک آموزش جذاب در مورد استفاده نقطه جذب و ادپتیو پوینت داریم، پس حتما تا انتها ویدیو رو ببینید که هیچ نکته ای رو از دست ندید. سلام، من الهام کیانی هستم، به کانال یوتیوب الهام آمریکن لایف بسیار خوش آمدید. دوستان، در این جلسه میخوام بهتون آموزش بدم که به کمک نقطه جذب و نقاط ادپتیو حجم بسازید و به صورت پارامتریک بر روی سطحتون استفاده کنید. این روش بسیار کاربردی برای طراحی نماهای پارامتری، همچنین در طراحی‌های داخلیتون میتونید ازش بهره مند بشین. اوکی، بدون مطلب بیشتر بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. پروژه‌ای که باز کردم، میریم فایل، نیو و فامیلی و کانسپچوال ماس رو میزنیم و از اینجا تمپلیت ماس رو انتخاب میکنیم و وارد اون میشیم. UN رو تایپ میکنم و لنگث رو میذارم روی میترز، راوندینگ تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل رو میذارم روی M و اوکی میکنم. خب حالا در محیط ماس یه مستطیل ترسیم میکنم بر روی لول 1 انتخابش میکنم و کرییت فرم رو میزنم. نمیدونم چرا این هنگ کرده و نمیتونم جاشو تغییر بدم. دکمه شیفتم کار نمیکنه. خب مشکل برطرف شد. حالا حجمم رو انتخاب میکنم، سطح رویشو به کمک دکمه تب و به کمک این گیزمه ها یک مقداری ارتفاعش رو زیاد میکنم. خب اوکی، با کمک دکمه این سطح رو انتخاب میکنم، دیواید سرفیس رو میزنم و تعداد گیزمه ها شد، تعداد گریدز ها رو یه مقداری کم میکنم. اینو میذارم 5 تا و این رو هم میذارم بر روی 5. اوکی، همینطور که سرفیس هم در حال انتخاب، میام به سرفیس ریپیتیشن و دیسپلی پراپرتیز رو باز میکنم و نوت رو فعال میکنم. میرم وارد فایل میشم، نیو رو میزنم، فامیلی و جنریک مدل ادپتیو رو باز میکنم. UN رو تایپ میکنم و لنگث رو میذارم روی میترز، تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل رو میذارم روی M. اوکی و اوکی. خب یه نقطه بر میدارم با درا آن ورک پلین 3 تا نقطه روی صفحه میذارم. یکی اینجا میذارم، 1 2 و 3. یادتون باشه که ترتیب نقاط بسیار مهمه. حالا میک ادپتیو رو میزنم و تمام نقاط رو ادپتیو میکنم. بچه ها، چون در این جلسه میخوایم حجم تولید کنیم، پس یه سری نقاط در ارتفاع بالاتر یا در لول بالاتر احتیاج داریم. الان این نقاطمون، نقاط 2 و 3 مون روی لول 1. حالا ما یه سری نقطه میخوایم، 2 تا نقطه میخوایم که یک مقداری از لول بره بالاتر، مثلا 3 متر، 4 متر یا 5 متر. پس حالا میام ست رو میزنم، ورک پلینم رو روی سطح یکی از ورک پلین های موازی با لول تنظیم میکنم. حالا نقطه رو برمیدارم، با درا آن ورک پلین یه نقطه روی سطح نقطه 3 میذارم، یه دونم روی نقطه 2. حالا این 2 تا نقطه الان ادپتیو نیستن. اول انتخابشون میکنم، ببینین اینجا انتخاب میکنم کلش رو، فیلتر رو میزنم، چک نان رو میزنم،
ادپتیو پوینت رو نمیخوایم، در واقع 2 تا ریفرنس پوینت رو میخوایم که همین الان بر روی ادپتیو پوینت هامون ترسیم کردیم. اپلای میکنم، اوکی میکنم. در قسمت پراپرتیز، در قسمت دیمنشن یه آفستی داریم که میتونیم به این نقاطمون آفست بدیم که از سطح لولمون فاصله بگیره. حدوداً 4 متر یا 5 متر در نظر میگیرم. خب نقاطمون اومد بالاتر از سطح. حالا میک ادپتیو رو میزنم تا این نقاط هم ادپتیو شن. به شمارش نقطه توجه میکنم. این 2، این 3، این 4، این 5. پس این مسیر حرکتی نقطه های ادپتیوم رو به خاطر میسپارم. اینم که شماره 1. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که شروع به ترس رف لاین بکنم. 2 و 1 رو انتخاب میکنم، اسپلاین ترو پوینت و ایز ریفرنس لاین رو اکتیو میکنم. دوباره 2 و 3، اسپلاین ترو پوینت ایز ریفرنس لاین. حالا 3 و 4، اسپلاین ترو پوینت ایز ریفرنس لاین. 4 و 5، اسپلاین ترو پوینت ایز ریفرنس لاین. و در آخر 2 و 5، اسپلاین ترو پوینت ایز ریفرنس لاین. خب ست رو میزنم، ورک پلینم رو بر روی سطحی از ورک پلین این رف لاینم ست میکنم که موازی با لولم باشه. حالا دی آی دیمنشن رو میزنم، فاصله بین این 2 تا نقطه رو در اینجا اندازه میزنم. حالا دیمنشن رو انتخاب میکنم، کرییت پارامتر رو میزنم و اسم این رو میذارم دیستنس و این رو میخوام به حالت اینستنس باشه و ریپورتینگ پارامتر. بچه ها اینجا رو به خاطر داشته باشیم، ما الان احتیاج داریم به پارامتر گزارشی تا بتونیم المنتمون رو به صورت پارامتریک ترسیم کنیم. اوکی میکنم. خب این از پارامتر گزارشیمون. در این مرحله میخوام حجمم رو تولید کنم. یه نقطه روی خطم میذارم با چی؟ درا آن فیس. حالا میخوام بر روی این نقطه یه مستطیل ترسیم کنم. پس ست رو میزنم و ورک پلینم رو ست میکنم روی ورک پلین امون بر نقطه. از حالت ریفرنسی یه مستطیل برمیدارم، بر روی ورک پلین این نقطه ترسیم میکنم. حالا دی آی رو میزنم، میرم از تا طول این مستطیلم رو دیمنشنش رو میزنم و همچنین عرضش رو. عرضش که همین 30 سانت اوکیه، به خاطر اینکه میخوام برابر با ضخامت دیوار باشه. طولش رو بهش پارامتر میدم به اسم length و اینستنس و اوکی. عرضش رو هم بهش پارامتر میدم که اگر خواستیم ضخامت دیوارهامون رو تغییر بدیم بتونیم ضخامت باکسمون رو هم تغییر بدیم. اسمش رو میذارم thickness و این پارامترم رو به صورت تایپ در نظر میگیرم. اوکی میکنم و این پارامترم ثبت شد. حالا مستطیلی که ترسیم کردیم انتخاب میکنم، مسیر رو انتخاب میکنم، بهش میگم فرم بساز. حالا فرمم رو انتخاب میکنم، میرم داخل متریال، بهش متریال میدم. حالا این متریالمون بستگی داره به متریال نما. حالا یه کانکریت بهش میدم ببخشید، رینیم میکنم، اسمشو میذارم کانکریت و میرم از توی asset کانکریت رو سرچ میکنم
و بهش یه متریال کانکریت میدم، اپلای میکنم و اوکی میکنم. خب این از باکس ما. حالا بریم داخل فامیلی تایپ و فرمولمون رو بنویسیم. من میخوام اول یه توضیح بدم. من میخوام طول این باکسمون برابر باشه با نسبتی از دیستنس این دوتا نقطه. برم توی فامیلی تایپ، میگم دیستنسمون رو کپی کن، بذار جلوی لینکس، کنترل وی، دیستنسمون تقسیم بر مثلا 10 یا 5. اپلای میکنم، اوکی میکنم. یعنی طول این باکس ما برابره با 1/5 دیستنس. حالا این رو باید لود کنیم داخل پروژه مسمون که خودش یه فامیلیه. اوکی میکنم و اینجا ترتیبش رو در نظر میگیرم. ابتدا یه نقطه باید بردارم با درا آن ورک پلین بر روی لول 1. اول ببینم روی لول 1. خب نبود، ست میکنمش روی لول 1. حالا اینجا نقطه جذبم رو قرار میدم. حالا دوباره وارد کامپوننت میشم از طریق کرییت و شروع به ترسیم میکنم. اولین نقطمون نقطه جذبمون یا اترکتر پوینته. 2 3 4 5. خب بچه ها الان به همون ارور داده که اینو نمیتونه ترسیم کنه. چرا؟ بریم بهتون توضیح بدم. بریم وارد فامیلی بشیم. اینجا وقتی که نقاط ادپتیومون رو انتخاب میکنیم یه گزینه اینجا داره اورینتد تو که بر اساس پروژه این رو میتونیم تنظیم کنیم و هر پروژه متفاوته. روی یک کدوم از این مواردی که اینجا گذاشته شده قرار میدیم، یا روی گلوبال XYZ یا روی گلوبال زدن هاست XY و یا اینکه روی اینستنس زدن هاست XY. الان من روی اینستنس زدن هاست XY میذارم، بعد دوباره لودش میکنم into the project، اوکی میکنم، override the existing version and its parameter رو میزنم و دوباره میرم وارد تب create component میشم و شروع به ترسیم میکنم. خب نقطه 1 هم اینجا بود، نقطه 2 3 4 بازم نتونست ترسیم کنم. دوباره برم داخل فامیلی، شاید نقاط رو ترتیبش رو رعایت نمی کنم. 1 2 3 4 5. دوباره نقاط هم رو انتخاب میکنم، همه رو رایت کلیک میکنم، select all instance. خب به هم نمیده، میام کل نقاطم رو انتخاب میکنم، فیلتر میزنم، چک نان میکنم، ادپتیو پوینت هم رو انتخاب میکنم، اپلای میکنم و اوکی میکنم. حالا تمام نقاط ادپتیوم رو oriented to stand loop system یا اینکه global x y and z میذارم. حالا دوباره لود میکنم داخل پروژه و overwrite میکنم و دوباره میرم به تب create component، شروع به ترسیم میکنم. 1 این نقطه بود، 2 این نقطه، 3 این نقطه، 4 و 5. این دفعه ترسیم شد بدون هیچ مشکلی. میذارم روی ریالستیک. خب این باکسی که ترسیم کردیم. حالا باکسمون رو انتخاب میکنیم و ریپیت رو میزنیم که در سطح پروژکتمون تکرار شه. میبینید که به صورت خیلی جذاب این تکرار شد و طول این باکسی که ساختیم چطور در نقاط مختلف تغییر کرد. اگر این ویو ببینیم چقدر جذاب این تکرار شد و
به صورت جذابی تغییر کرد که اینو میتونیم برای نماهای دیگه هم این رو تکرار کنیم و یا اینکه این نقطه رو تغییر بدیم و جای قرارگیریش باکس هامون رو تغییر بدیم. دوستان به پایان آموزش امروز رسیدیم. شما میتونید حجم‌های مختلفی در داخل ادپتیو فامیلیتون ترسیم کنین، لود کنید داخل مستون و بر روی سطح مد نظرتون ترسیمش کنین و حاسش کنین و از این روش بسیار جذاب در طراحیاتون استفاده کنید و لذت ببرید. دوستان اگر این آموزش براتون مفید بود لایک کنید، اگر نظراتی دارید برای من کامنت کنید، این پیج رو به دوستانتون معرفی کنید و تمرین فراموش نشه. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.